به عنوان چیزی که این همه روی زندگی ما و سرنوشت ما تأثیر گذاشته، درباره حوزه علمیه خیلی کم میدونیم واقعا. دهه هاست که بعضی از مهمترین تصمیم هایی که روی زندگی شخصی ما، زندگی اجتماعی ما اثر گذاشتن، دست آدمایی بوده که اینجا درس خوندن. دقیق ولی نمیدونیم که توش چی یاد میگیرن، چه جور سیستمی داره، دخل و قدرشون از کجا میاد، مثلا سیستم شبیه دانشگاه یا نه کلا یه چیز دیگه است. فقط هم نه حوزه علمی قم، به خاطر اینکه من می‌خواستم 3-4 تا حوزه مدرسه دینی اسلامی رو کنار هم ببینیم. یکی در قم، یکی در نجف، یکی در قاهره. هر سه تا توی کشورهای اسلامی مهم هستن، ولی خب شباهت و تفاوته که جالب میکنه چیزا رو دیگه. میخوایم هر کدوم اینا ببینیم سیستم مالیشون چطوری بوده، میخوایم داستان تأسیسشون و تاریخشون و اینا رو بدونیم و میخوایم ببینیم که هر کدوم اینا چه رابطه‌ای دارن با قدرت سیاسی اونجایی که هستن، با دولت چه رابطه‌ای داشتن در طول تاریخشون و چه رابطه‌ای دارن. شاید اگر که این مدرسه ها رو بشناسیم، تاریخشون رو یه خورده بدونیم، سیستمشون رو یه مقدار آشنا باشیم، تفاوت و شباهتاشون رو یه خورده هم بفهمیم که فتواها چطوری ساخته میشن. یعنی مکانیزم فکری تولید فتوا اینا رو الان کاری ندارم، اون ساختاری، اون نهادی که اونجا هست و رابطش با قدرت و رابطش با پول، اینا به نظرم میتونه که یه خورده چشممون رو به دنیایی که برای ما همیشه مهم و اثرگذار بوده بازتر بکنه. از نجف شروع کنیم. نجف یه حوزه قدیمیه که خیلی خلاصه بخوام بگم، برعکس قم و ازهر تقریبا هیچ وقت دولت و حکومت توش نقش مهمی نداشته. همیشه یه حال استقلالی داشته و داره و این برای ما ممکنه خود عجیب باشه، چون ما به حوزه‌های ایران عادت داریم یه خورده که مدلشون تو این دهه‌های اخیری که بعد از انقلاب و من دیدم و اینا اینطوریه که به نظر میاد خب یه بخشی از حکومت دیگه، ولی نجف اصلا نبوده. هیچ نه 1000 سال پیش که اونجا یه مدرسه علمی راه انداختن دست دولت در کار بوده، نه امروز مثلا گره خورده در دولت. تو این 10 قرن هیچ وقت هم دولتی نشده. 10 قرن برمیگره به 1000 سال پیش، میشه زمان سلجوقیان. شروع حوزه نجف مال اون موقع است. سلجوقیانی که چیکاره بودن؟ سلجوقیانی که یه حکومت بزرگی بودن، قوی بودن. یه ویدیو دربارشون ساختیم، بنیانگذاران نظام ایلیاتی در ایران در سده‌های میانه، که البته میدونیم حکومت سنی بودن، سنی شیعه ستیزی هم بودن. پس چطوری زمان اینا مدرسه شیعه درست شد؟ داستان اینه که یه بزرگوار بود به نام شیخ طوسی. ایشون در بغداد بود و پیش علمای بغداد و اونجا درس میخوند، سید مرتضی و شیخ مفید و اینا. بعد اونجا شد نفر اول شیعه. زمانی که خلیفه عباسی هم در بغداد هست و حکومت داره میکنه و در ایران هم یه حکومت شیعه‌ای به نام آل بویه هست و قوی شده و رفته عملا خلیفه هم برده زیر سایه خودش، داره خراج هم ازش میگیره، مالیات هم ازش میگیره. یعنی خلیفه سنی عباسی در بغداد هست ولی از نظر سیاسی تو فشاره، تا اینکه طغرل سلجوقی حمله میکنه به بغداد، با تایید و استقبال خلیفه میاد و میزنه و آل بویه شیعه رو میزنه کنار و اوضاع برای این علمای شیعه خلاصه خورده ناجور میشه. این شیخ طوسی هم در میره نجف. اونجا یه سری طلبه ها و علما و اینا جمع میشن دورش، یا حالا مثلا بیشتر از قبل جمع میشن اونجا و میگن که اینجا حوزه علمیه درست کنیم و میگن این اون موقع زمان تأسیس حوزه علمیه نجفه. میشه همزمان با تقریبا مدارس نظامیه بغداد و نیشابور و اینا و مدارس نظامیه رو حکومت را مینداخت. خواجه نظام الملک پشتش بود که سنی بود. اینو یه عالم شیعه‌ای را انداخت، یه وضع درس‌ها رو نظمی بهش داد و بحث و اینا را انداخت و حوزه شد اونجا که اینا اونجا جمع بشن، مرکز علمی فکری تشیع شد. تأکید کنم ربطی به حکومت نداشت، هم ربطی به حکومت نداره، هم ربطی خیلی به ملت مثلا اونجای عراق نداره. همین الان توش مرجع ایرانی هست، عراقی هست، افغانستان هست، پاکستان هست و واقعا حکومت عراق هم دخالت موثری توش نداره، نمیتونه داشته باشه. ادارهش اینطوریه که یکی از خودشون میشه زعیم حوزه، مثلا یک کسی که شأن علمی و جایگاه اجتماعیش بالاست، بقیه هم یه احترامی و تبعیت نسبی ازش دارن و مثلا مرجع اعلی همیشه یک کسی نیست که همیشه توافق داشته باشن که کیه. الان مثلا میگن آیت الله سیستانی مرجع اعلاست، هم توافق دارن و زعیم حوزه هم ایشونه و مورد احترام هم است و اینا،
اینم نمیاد درباره همه چی حرف بزنه، نظر بده. احترام خودشون نگه می‌داره، بقیه هم احترامشون نگه می‌دارن. به طلاب و اساتید و اینا هم میگن که توصیه کرده ایشون که تو سیاست اونطوری دم به دم روزمره دخالت نکنن. خودش هم بیانیه سیاسی کم میده، دخالت خیلی کم میکنه در سیاست، که این برای ما یه خورده شاید عجیب باشه دیگه، چون با ایران متفاوته. در عراق، در نجف، مرجع دینی مقام سیاسی نیست. در طول تاریخ همیشه یه مرجعایی بودن که وارد سیاست میشدن، تاثیرگذار هم میشدن اینا، ولی مثلا قانون اساسی عراق فکر نمی‌کنم درباره مرجع و اینا چیزی داشته باشه توش. و مراجع هستن، اینا نظرشون هم ممکنه یه خورده با هم دیگه متفاوت هم باشه، محدودیت خاصی هم از این نظرها ندارن. پس داستان تأسیسش دیدیم مستقل از حکومت بود، حدود 1000 سال پیش. قم چطوری درست شد؟ قم هم یه خورده شبیه نجف مستقل شروع شد، ولی بعد خب میدونیم که خیلی سنگین دولتی شد. قم از بیرون که میبینیم، اطلاع دقیقی نداریم، واقعا فکر میکنیم مثل یه اداره بزرگ دولتیه. بودجه میگیره، رئیسش حکومت تعیین میکنه، آدماش مثل مقامهای حکومتی حرف میزنن و رفتار میکنن. یه زمانی به بعد مراجعش حتی از مسیر سمت‌های سیاسی ممکنه برن بالا، نماینده مجلس، بعد مثلا میره امام جمعه میشه، مثلا بعد میره مرجع تقلید میشه، مسیر سیاسی رو میره بالا، مرجع میشه. بعضیاشون هم خیلی تحمل نمیشه که نظر مخالف حکومت داشته باشن دیگه. دیدیم سرنوشتشون چطوری میشه. تأسیسش چطوری بوده حالا؟ قم البته همون قرنهای اول اسلام که قم شیعه میشه و اینا، اونجا یه مدرسه‌ای بوده و بالا پایینی داشته و اینا، ولی واقعا یعنی که هست ربطی به اون نداره. این یک نهاد جدیدیه که همین 100 سال پیش درست شده. یعنی از این نظر خیلی تازه تر از نجف و ازهر مصر. 1/10 اونا هم عمر و سابقه نداره. قم 1301 خورشیدی یه سری آخوندایی از قم پا میشن میرن به سراغ یک کسی در عراق به نام آقای عبدالکریم حائری یزدی، شیخ عبدالکریم حائری یزدی، که ایشون آخوند مطرحی بود و اینا، تو عراق درس میگفته. عراق هم موقع مسائل دینی داشته، آیت الله خمینی هم اونجا مثلا پیش ایشون تو عراق درس خونده بوده. بعد خلاصه میرن پیش این آقای حائری و اینو راضیش میکنن که شما بیا قم اینجا حوزه علمیه را بنداز، به خاطر اینکه قم اون موقع جمعیتش از عراق بیشتر بود، شهر مثلا حرم داشت و مقدس بود و مذهبی بود و اینا، و شانسش برای اینکه مردم از جاهای دیگه بیان زیارت و پول بیارن بیشتر بود. و پول خیلی مهمه اینجا، به خاطر اینکه پولی که بیشتر بیارن آدما بدن، حالا مکانیزم دادنشون میبینیم بعدا، ولی وقتی پول بیشتر بدن یعنی مدرسه حوزه علمیه میتونه طلبه بیشتری بگیره، آخوند بیشتری تربیت کنه. دیدن قم موقعیتش برای این کار بهتره، طلبه بیشتر میشه گرفت. آقای حائری یزدی هم آمد قم، حوزه علمی قم رو درست کرد در 1301 ولی میبینید دیگه با 900 سال تقریبا فاصله شروع حوزه علمی قم و نجف یه خورده شباهت داره به هم دیگه. قم هم مستقل از حکومت درست شد با آمدن یک عالم دینی از یه جایی به یه شهر دیگه‌ای به کمک مؤمنین و آخوندا و علما و همه اینا. و این دوتا هر دو شیعه هستن. دوتایی که اول دیدیم شیعه بودن. مدرسه سوم، مدرسه ازهر که میخوایم ببینیم، خب میدونیم مدرسه معروف سنیه دیگه. منتها تفاوت دوتا نکته جالب داره. یکی این که ازهر رو یک حکومتی تأسیس کرد، تفاوت خیلی بارزی داره با اون دوتای دیگه. و دو این که اون حکومتی که درستش کرد حکومت شیعه بود. درسته که الان مدرسه مهم سنی هاست و خدمت به سنی ها کرده، ولی تأسیسش با یک حکومت شیعه بود. مصر زمان امپراتوری فاطمی که شیعه بودن، شیعه اسماعیلی بودن، اونم داستان 1000 سال پیشه. یک مسجدی اونجا بود، مسجد خیلی قدیمی بود و یک دانشگاهی و یک مؤسسه دینی از توش در اومد. اولین مسجد قاهره بود، جامع قاهره. و حکومتی هم که داریم صحبتش می‌کنیم، حکومت فاطمی، شیعه اسماعیلی بودن. اینا میگفتن ما خلیفه ایم، ما جانشین پیغمبریم. همزمانی که عباسی‌ها هم در بغداد نشستن میگن جانشین پیغمبر ماییم. اینا یک کل سنگینی با هم دارن، عباسی‌ها در بغداد و فاطمی‌ها در مصر. فاطمی‌های مصر ازهر رو اصلاً ساختن که بتونن اون فکر و ایدهشون رو گسترش بدن. مسجد رو ساختن، بچه رو کردن تدریس و توسعه دادن و فقهای شیعه رو دعوت کنیم بیان اینجا درس بدن، بهشون خونه بدیم، بهشون حقوق بدیم. یه مدرسه کاملش کردن. فقه بود، ریاضی و نجوم و فلسفه و فیزیک و جغرافیا و هرچی اون موقع جزء علوم حساب میشد
اونجا درس میدادن، به دانشجو کمک هزینه هم میدادن. به عنوان یه جایی هم درست شده بود که تبلیغ کنن، تبلیغ شیعه اسماعیلی بکنن. اسماعیلی ها خیلی تبلیغی بودن، از اول خیلی تبلیغ محور بودن، داعی داشتن. داعی معروفشون ناصر خسرو رو اسمشو شنیدیم و میشناسیم. ناصر خسرو اومده بود قاهره، مسجد جامع هم دیده بود، درباره محراب و منبرش هم نوشته بود و خوشش اومد و اینا. و این ازهر هم یک مقام رسمی داشت، داعی و دعا. این یا داعی و دعا شاید. ایشون مسئول گسترش تفکر فاطمی بود در مصر. باید سخنرانی میکرد، باید حلقه های درس رو میچرخون، متن سخنرانیش هم خود خلیفه باید تایید میکرد. و یه نکته جالب بگم، این در روزی ها هستن در سوریه و در اسرائیل. البته اینا یه گروهی هستن در واقع منشعب شده از همین اسماعیلیه که میگن خلیفه فاطمی، یکی از خلیفه های فاطمی اون وسط، الحاکم به امر الله، این رفته به غیبت و اینا دیگه دنبال اونن که ایشون رفته غیبت کرده و از اون موقع اینا راهشون جدا شده. یه گروه اقلیتی هستن در شامات و سوریه و لبنان و از جمله اسرائیل هم هستن. خیلی جالبه توی این منطقه هر چیزی رو تهشو بگیری میبینی مثلا 1000 سال تاریخ داره. یه دلیلی هم که مسائلش راحت حل میشه شاید همینه، خیلی تاریخ سنگین داره منطقه. خلاصه اینا هم بقایای یک شکلی از تفکر اسماعیلی فاطمی هستن. جالب این که ولی عمر ازهر از عمر خود حکومت فاطمی بیشتر بود. فاطمی‌ها بعد از اون الحاکم به امر الله مثلا یه 150 سال دیگه هم حکومت کردن تا صلاح الدین آمد و اینا رو انداخت. و وقتی صلاح الدین رو انداخت یعنی در واقع در اون رقابتی که با خلافت عباسی بغداد داشتن اینا شکست خوردن، عباسیان پیروز شدن. چرا؟ چون صلاح الدین سنی بود، صلاح الدین طرفدار عباسی ها بود، مصر رو گرفت، فاطمی‌ها رو زد کنار، تکلیف ازهر رو باید روشن میکرد. یه مدتی ازهر خاموش شد و کم رمق شد و اینا. بعد که ممالیک اومدن از صلاح الدین گرفتن، مدرسه رو دوباره فعال کردن، این بار دیگه با فقه سنی. از اینجا بود که ازهر شد یک مدرسه سنی و دیگه هم سنی موند و اصلا در این دوره مملوک های مصر وارد دوره طلاییش هم شد. خیلی بهش رسیدن و اوج گرفت و بود تا مغولا آمدن. مغولا که آمدن بغداد رو گرفتن، خلیفه رو پیچیدن تو گلیم و کاری کردن که به قول سعدی در خیال کس نیامد کانچنان گردد چنین. دیگه عباسی ها هم از صحنه حذف شدن و ازهر بی‌رقیب شد. مدرسه ازهر دیگه حالا رقیبی نداشت. قاهره و ازهر اومدن بالا شدن مرکز علم سنی ها. طلبه ها دیگه از هر جای جهان اسلام خودشونو برسونن اونجا، رواق براشون بسازن، وقف بگیرن، هزینه کنن برای اینا. آدمایی مثل ابن خلدون اونجا درس میدن. ابن خلدونی که واقعا پدر جامعه شناسی، پیشگام علم تاریخ نگاری تحلیلی، از بنیانگذاران فکر اقتصادی، خیلی آدم گردن کلفتی حساب میشه، ولی این اونجا درس میداد. و جالب دیگه، نهادی که ساخته شده بود برای تبلیغ شیعه بعد از چند قرن شد مهمترین سنگر فقه سنی در جهان اسلام. این خیلی اتفاق جالبیه. اگه یه خورده زوم اوت کنیم و با لنز باز تاریخی بهش نگاه کنیم خیلی جالب میشه. همینطوری که بخونیم میگیم خب مغول حمله کرد و خلیفه بغداد افتاد و چنین شد و چنان شد. ولی بیای بیرون اینو تو بستر 200 سال قبلش و 200 سال بعدش ببینی، میبینی که مغولا اینجا هم با این کارشون خیلی تغییر بزرگی رو ممکن کردن. مصر فاطمی حکومت شیعه بود، این طرف دنیای اسلام هم خلیفه بغداد بود و سنی. ایران هم تو سیستم اینا بود و ایران هم تو سیستم سنی بود دیگه، با سلجوقیان بود. چندی بعد مغول آمد و خلیفه عباسی رو داد لای فرش و خلافت سنی بغداد بر افتاد و زمینه فراهم شد برای درست شدن حکومت‌های ایرانی در قرن‌های بعد. یادتونه درباره ایلخانان مغول صحبت کردیم یه دفعه، درباره شیعه شدن گروه‌های بیشتری از ایرانی‌ها در قرن‌های بعد. یعنی ایرانی که سنی بود خیلیش، رفت بعد از حمله مغول رفت به سمت شیعه شدن. از اون ور با افتادن بغداد بعد از حمله مغول، مصر شد مرکز ایده و فکری جهان اسلام، مرکز ژئوپلیتیک اسلام سنی. انگار برخورد سیستم هستن. یعنی بعد از حمله مغول و سقوط خلافت عباسی، از این ور ایران کم کم آمد بالا در یک ترکیب جدیدی با تشیع.
از اون طرف مصر آمد بالا به عنوان یه مرکز جدیدی برای اسلام سنی، در حالی که 200 سال پیشش برعکس بود. ایران اصلا زیر نظر سنیا بود، مصر هم مرکز شیعیان فاطمی بود و ما هیچ وقت فکر نمی‌کنیم که یه همچین تغییرایی ربطی به حمله مغول داشته باشه، ولی الان داریم می‌بینیم که بحثا که بشه گفت اینا پیامدهای ناخواسته اونن، unintended consequence اون اتفاق هستن. سوال کی درست شدن و کی درست کرد و چطوری درست شدن اینا رو جواب دادیم تا یه حدی. بریم ببینیم که اینا از کجا پول میارن. به قول محققین میگن follow the money، میگن رد پولو بگیر. بریم ببینیم اینجا هم اینطوریه، مثلا رد پولو بگیریم چیزی میتونیم درباره رابطه‌شون مخصوصا با قدرت، با دولت، با حکومت ها بفهمیم. چیزی درباره شکل تصمیم گیریشون هم به ما میگه یا نمیگه. اولم از حوزه نجف شروع میکنیم. نجف خب حوزه شیعه، درآمدش هم از کجاست؟ از طریق خمس و زکات و نذورات مردم و چیزایی که وقف میکنن و اینجور چیزها. اینا رو مردم پولو میدن به مرجع تقلیدشون و از حکومت در واقع پولی نمیگیره. مردم چه مردمی هم پول میدن؟ همون مردمی که گفتم از اولم گفتن شما بیاین اینجا مدرسه راه بندازین، در واقع داشتن میگفتن بیاین اینجا ما پول میدیم دیگه. داستان وقتی دعوت میکنن داستان اینه و اینا هزینه‌شو میدادن. حالا اینطوری نیست که در طول تاریخ هیچ وقت حکومت‌ها نیازی نداشتن و پولی نمیدادن. حکومت‌های اسلامی نیاز پیدا کردن توی دوره‌هایی که علما بیان تو امور حکومتی فتوا بدن، کارایی بکنن و پول میگرفتن، از بیت المال به اینا پول میدادن. ولی نه همه حکومت‌ها میدادن، نه همه آخوندها این رو میتونستن بگیرن و میگرفتن. ولی بعضی از حکومت‌ها خرج میکردن، ساختن کتابخونه رو خرج میکردن، کتاب منتشر کردن رو خرج میکردن، برای این کارم خرج میکردن. مثل زمان آل بویه، در حکومت آل بویه عضدالدوله دیلمی خیلی میرسید به نجف، اصلا قبل از حوزه نجفه. حرم امام علی رو بسازه و علمایی که اونجا دارن درس دینی میخونن و بهشون کمک مالی بکنه و قبل از شیخ طوسی دیگه. ولی اصلا چون این حمایت ها بود اونجا یه سری علما جمع شدن و یه رونقی گرفت و گفتن حالا یکی بیاد اینجا رو مدرسه درست بکنه. زمینه مطالعات تشیع اونجا درست شد. حکومت سنی ایوبیان و سلجوقیان و اینا هم باز برای مذهب شافعی خودشون هزینه میکردن. ولی اصلش و اولش در نجف پولهای مردمی بود. مردم چرا ولی پول میدن؟ از کی رسم شده بود که مردم شیعه، مؤمنین شیعه پول بدن؟ اینطوری که من فهمیدم از همون زمان امامان شیعه است، یعنی دقیق ترش از زمان امام هفتم شیعه. امام هفتم همون امامی که سر امامتش شیعیان اسماعیلی جدا میشن، یعنی بعد از امام ششم امام صادق یه سری میگن این پسر ایشون اسماعیل امامه، یه عده میگن نه اون کی پسر ایشون موسی امامه و اونایی که میگن اسماعیل بعد میگن اسماعیل به غیبت رفته بعدن ظهور میکنه فکر کنم. اونایی هم که میگن نه ایشون هست بعد از چند نسل بعد به غیبت میره. از زمان همین امام هفتم یه نهادی درست میشه، نهاد وکالت، یعنی ایشون یک زنجیره‌ای از وکلا درست میکنه. اینا وکیل امامن، در سرتاسر ممالک اسلامی اینا هستن. شیعه ها پولی رو که میخوان بفرستن به امام میدن به ایشون، زکاتشون و موقوفاتشون و هدیه‌ای میخوان به امام بدن، هر چی پول میخوان بدن میدن به اینا برسونن به امام و بعد که امام مثلا از دنیا میره یا کشته میشه برسه به امام بعدی. از اون موقع این نهاد امامت همین تشکیلات وکالت رو داره، هم در واقع این تشکیلات مالی رو داره. پول داره اینطوری از شیعیان جمع میشه میره اونجا. این خیلی سیستم جالبی، اگر بهش کنجکاو هستین یه کتاب خیلی مهمی در اومد شاید 15-20 سال پیش به نام، یعنی ترجمه شد 15-20 سال پیش به نام مکتب در فرایند تکامل. اینو بررسی کرده و کتاب بحث برانگیزی هم شد اون موقع. اونجا اینو توضیح داده. این سیستم اون موقع درست شد، در زمان امامان بعدی گسترش پیدا کرد. سال به سال وکیلای امام از شیعیان خمسشون رو میگرفتن، چون شیعه ها معتقدن که خمس رو باید بدی به امام و وقتی که امام نیست خمس رو میدیم به نماینده امام زمان نمیدونیم کجاست یا بهش دسترسی نداریم، میدیم به فقیه عادل جامع و شرایط مثلا اینها. حالا اگر این داره حکومت رو اداره میکنه که چه بهتر، اگر نه میدیم بهش حالا مثلا ممکن فقط مرجع تقلید باشه. خمس هم میگن دو بخش داره، یکی سهم امامه که میرسه به همون مرجع تقلید، دست ایشون اجازه داره هر جوری که صلاح میدونه هزینه کنه. یکی سهم ساداته که اونو میتونه شیعه خودش بده به فقیر، میتونه هم باز دوباره اونم بده به مرجعش، دوباره اون خودش به صلاح دیده خودش هزینه کنه که خیلی‌ها همین کارو میکردن. زکات هم همینطور میتونه خودش بده به فقیر، میتونه بده به باز دوباره به مرجع تقلیدش.
این یعنی چی؟ یعنی پولای زیادی هست که شیعه مؤمن میتونه بده به مرجع تقلید خودش، رو موظف میدونه که بده به مرجع تقلید خودش. این رویکرد مالی کمک میکنه که بتونه نهاد مدرسه علمی شیعه مستقل باشه از نظر مالی، چون پولشو مردم دارن میدن، مؤمنین دارن میدن دیگه. اصلا در طول تاریخ ایران نگاه کنید، مثلا از قاجار به بعد تک و توکی از آخوندهای بزرگ شیعه هستن. اینا از بزرگترین ملاکای ایرانن، اینا از ثروتمندترین آدمای ایرانن، با املاک و موقوفاتی که زیر نظرشونه، یا مثلا با حوزه‌ای که دارن اداره میکنن، یا کارهای عام المنفعه‌ای که دارن. خیلی کم تعدادشون، چون هرمشون خیلی تیزه. فقط آدمای خیلی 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 کمیشون میتونن اون بالا برسن که انقدر قدرت داشته باشن و البته به دنبال این قدرت تاثیرگذاری سیاسی اجتماعی پیدا بکنن. ولی هستن. خیلیشون هم حالا بعدش موروثی میکردن که حالا مرجع وقتی خودش بمیره دست پسرش یا یکی از خانواده‌اش خلاصه اونجا برسه، کنترل این اموال هم دست اینها میموند. منتها اینطوری نیست که هیچ کس غریبه‌ای نتونه بره تو. این امکان رشد تئوری روی کاغذ برای بعضیاشون وجود داشت و داره و میدونیم که خیلیاشون همینطوری از پایین شروع کردن، نهایتا رفتن بالا، مرجع شدن و اون قدرت رو به دست آوردن. اصلا حرفی که ولی میخوایم بزنیم این مستقل بودنشون از حکومت و این نکته که این مستقل بودن مالی نهایتاً به یک جور استقلال سیاسی هم میرسه. از 1851 مرجع بزرگی در نجف آمد، حالا دیگه شیعه ها از جاهای مختلف پولاشون رو میفرستادن برای ایشون، به مثلا آخوند محل خودشون یا مرجع دم دست خودشون نمیدادن. شیخ مرتضی انصاری بود، زمان ناصرالدین شاه میشه. این خب قدرت ایشون رو خیلی بیشتر کرد، قدرت اون نهاد رو خیلی زیاد کرد اونجا. طبعا دولت با این مشکل داره. دولتی وقتی در عراق دولت مدرن درست شد، یکی دو بار تلاش کردن که یه مدرسه دینی اونجا درست کنن با بودجه دولتی و اینا، ولی نشد، نخواستن، ترجیح دادن که اونطوری بمونه. خود علما و آخونداشون ترجیح دادن که اونطوری بمونه و مستقل بمونه. انقدی استقلال نداشتن که هر کاری میخوان بتونن بکنن. خیلی وقتا منابع مالیشون دسترسیشون بهش کم میشد، سکوت میکردن نظر سیاسی در مقابل سیاستی که باش موافق نبودن، یا حتی ممکن بود همراهی کنن با حکومت یه وقتایی. ولی داریم میگیم که میتونستن خیلی وقتا هم یک استقلالی رو حفظ بکنن، یه وقتایی هم کردن و وقتایی که کردن به خاطر اون استقلال مالیشون بود. تمام دوران عراق مدرن هم اینطوری بود، چه اولش که خیلی نزدیک به انگلیس بودن، چه بعدش که کم و زیاد نزدیک به شوروی شدن، سعی میکرد حوزه خودی مستقل باشه و حکومت عراق هم با حوزه نجف مشکل داشت. تقریبا همیشه یه فشاری می آورد و اینا یه مستقلی میموندن و نمیشد و از اینجور داستانا همیشه داشت. حوزه قم چی ولی از نظر مالی؟ حوزه قم خب توضیح دادیم 100 سال پیش مثل نجف بدون دخالت حکومت و اینطوری با پول مؤمنین و اینا درست شد. هرچی هم که حوزه قم رونق میگرفت، معنیش این میشد که پولا به جای اینکه بره نجف، حالا میومد قم، میرفت دست یک آخوندهایی در قم و پول که بیشتر میشد رونقش هم بیشتر میشد. رونق که بیشتر میشد یعنی چی؟ یعنی استادای بیشتری میومدن، شاگردای بیشتری هم می آمدن، چون توی حوزه سیستم اینطوریه که دانشجو برای درس خوندن پول میگیره، پول زیادی نمیگیره ولی پولی قراره بگیره که مثلا هزینه یه زندگی ساده و پایه‌ای رو مثلا بهش بده و مرجع تقلیدی که دستش بازتره بیشتر پول میده و وقتی بیشتر پول میده آدمای بیشتری میرن پای درسش میشینن و وقتی آدمای بیشتری پای درسش میشینن قدرتش زیادتر میشه. آیت الله خمینی میگن اینطوری قدرتش در حوزه خیلی زیاد شد، شهرتش، محبوبیتش خیلی سریع خیلی زیاد شد. به مثلا طلبه‌های پاکستانی همه کمتر پول میدادن، ایشون به اندازه مثلا ایرانی‌ها به اونا هم پول میداد، یا همه نمیدونم 1 تومن میدادن، مثلا شروع کرد 2 تومن دادن، 1 تومن و 5000 دادن. دقیق یادم نیست عدداشو نمیدونم، ولی منظور این که این یک راهیه در حوزه برای رشد کردن که هرچی امکاناتت بیشتر باشه میتونی قدرت خودت رو، نفوذ خودت رو بیشتر بکنی. این مکانیزم در حوزه قم بوده. بعد از انقلاب ولی خب عوض شد. حوزه قم بعد از انقلاب در کنار اون جریان مالی که از طرف مردم داشت، یه منبع دولتی بودجه هم بهش اضافه شد دیگه. از نهاد مستقل تبدیل شد به نهادی که یه بخشی از بوروکراسی دولتی شد. داستان حوزه بعد از انقلاب خیلی داستان متفاوتیه واقعا. دیگه داستان حوزه علمیه نیست که اینجا بخوایم توش بریم. طلاب و علما از درجات مختلف اومدن دیگه تو مشاغل دولتی، از کارمند ساده تا مدیریت ها، کم کم تا وزارتخونه ها، سازمان ها، مشاغل حساس
از یه جایی مثل قوه قضاییه که حالا سنتی فکر میکردن که مال خودشون بوده و رضا شاه ازشون گرفته و اینا، تا ارتش و امور نظامی و فنی و همه اینا وارد شدن و حوزه علمی قم تبدیل شد به یکی از ارکان حکومت که بودجه دولتی میگیره دیگه. حوزه وابستگی خاصی واقعا به پولی که مردم بدن و اینا نداره، هر روزم داره توسعه میده و انواع و اقسام مراکز و نهادهای وابسته بهش درست میشه و اینا. میگم بررسی کردنش به عنوان یه حوزه علمی کنار نجف و ازهر دیگه از اون نظر معنی نداره، خیلی گسترده تر از ایناست. بر داستانی که ما بخوایم بگیم همین کافیه که عملاً استقلالی هم اگر حوزه داشت با این وابستگی سنگین به دولت از بین رفت. حالا به این داستان وابستگی به دولت و اینا برمیگردیم. ولی ازهر هم بذار مدل تامین مالیشو بگیم، به خاطر اینکه این فرق اساسی داره با اون دوتا مدرسه شیعه. برای اهل تسنن کلا وجوهاتو میگن باید بدی به حکومت، فارغ از اینکه حکومت دست کیه. یه شباهتی هست بین شیعه و سنی که میگن مؤمنین مسلمان باید پول بدن، طبق قرآن و حدیث و فقه و اینا باید یه پولی بدن، مثلا زکات در هر دو مشترکه. تفاوت مهم اینه که در اهل سنت وجوهات یک بخشی از بودجه حکومت میشه، در شیعه ولی میره در اختیار مراجع و نهادهای دینی. یعنی آخوند بلند مرتبه شیعه معمولاً دستش بازتره، منابع قابل توجه تری در اختیارشه که یه حرکتایی بکنه. این چیزی که علمای اهل سنت ندارن، مگر اینکه حکومت بهشون بده. باز دوباره بگم من سنتیشو دارم میگم دیگه. الان که خب علما خیلی وابسته به حکومت هستن و پول میتونن بگیرن و اینا، اون نظام مالی به هم خورده. سنت تاریخی این نبوده. سنت تاریخی اینطوری که من فهمیدم خلاصش یک همچین چیزی بوده، تفاوتی شباهتی بین شیعه و سنی. البته مدرسه ازهر، دانشگاه الازهر هم یه بخشی از پولش هست که از اوقاف میاد، یک بخشی از بودجهش هست از وقف میاد. منتها اون رو هم دولت میاد و روش شروع میکنه بازی کردن، روش تأثیر گذاشتن. اصلا وقتی دولت میخواد قدرت علمای دینی رو در مصر کم کنه، اون چیزی که سراغش میره همین اوقافه. نیمه اول قرن 19 همزمان با نیمه اول قاجاریه، حکومت محمد علی پاشا میاد در مصر، میخواد نوسازی کنه. نوسازی، مدرنیزاسیون در مصر خیلی زودتر از ایران، حتی خیلی زودتر از عثمانی شروع میشه، الگو میشه برای تنظیمات عثمانی. و وقتی میخواد مدرنیزاسیون کنه، همونطوری که بعداً در ترکیه و همونطوری که بعداً در ایران انجام شد، یه برنامه کارم کم کردن قدرت علماست. قدرت اینا رو با چی کم میکنی؟ با کم کردن منابع مالیشون. یعنی باید بره سراغ وقف. کاری که محمد علی پاشا کرد همین بود. درباره حکومت خدیوی‌ها داریم صحبت میکنیم دیگه. ایشون رفت شروع کرد زمینای وقفی و اوقاف و اینا رو ازشون مالیات گرفتن. کی؟ دقیقاً همون زمانی که در ایران فتحعلی شاهی اتفاقاً قدرت علما رو دارن زیاد میکنن. حکومت داره در پیوند خوردن با طبقه روحانیون قدرت خودش رو زیاد میکنه، شاید اینطوری بشه گفت. ولی در مصر برعکسه، زمینایی رو که مال مرتبط با علما و اینا ملی میکنه. دیگه 1846 میگن هیچ زمین اوقافی جدیدی نمیتونه بیاد که مثلا بگیم معاف از مالیاته. یه بخش مهمی از مدرنیزاسیون مصر همینه، همین کم کردن قدرت علماست و از جمله وابسته تر کردن مدرسه ازهر به دولت. و جالب این که نه تنها اینو بعداً در ترکیه و در ایران و اینا میبینی، در خود مصر هم 100 سال بعد دوباره میبینی یک کس دیگری که میاد و دنبال اینه که قدرت خودش رو زیاد بکنه، حتی پروژکت کنه بیرون از مصر، اونم میره سراغ ازهر. جمال عبدالناصر هم وقتی میاد اوقاف رو دولتی میکنه و تنها منبع استقلالی رو که برای ازهر باقی مونده ازش میگیره. هزینه بورس دانشجوها رو هنوز از اوقاف میده، ولی از اوقافی که دست حکومته. اصلا مدرسه ازهر رو هم ملی میکنه، دولتی میکنه، میاره زیر چتر حکومت. دیگه از تعداد مدرسه ها و اسمشون و دانشکده ها و رشته ها و عناوین درسی و همه اینا رو دولت تصمیم بگیره. هم میبرتش در جهت اهداف خودش میکنتش و هم همزمان خیلی بزرگش میکنه، بودجهش هم خیلی زیاد میکنه. میبینین دیگه به نسبت حوزه نجف و قم مسائل مالی ازهر خیلی بیشتر و عمیق‌تر با دولت مصر گره خورده و انعکاس اینو اون وقت توی سیاستشون و توی رابطه با حکومت هم میتونیم ببینیم، هم باز در نجف، هم در قم، هم در الازهر.
نجفی که میگیم از نظر مالی مستقل بوده، از نظر سیاسی هم طبیعیه که مستقل باشه نسبتاً دیگه. وقتی نون تو از دولت نمیگیری راحت تر میتونی، حالا اگه جلوی دولت هم وای نمیسی، هر وقتی که نخواستی دیگه حالا همراهش نباشی، همراه دولت نباشی. این تو دوره‌های مختلف تاریخی میشه دید. چه در دوره مشروطه میشه دید اینو که آخوند خراسانی از نجف پشت انقلاب مشروطه وای میسه، چه در جنگ جهانی اول میشه دید، چه در زمان اشغال بریتانیا میشه دید که آیت الله شیرازی فتوا میده علیه اشغال، چه در دوره نزدیکی با شوروی میشه دید که یه سری از علمای نجف خیلی سیاسی هم میشن و حتی اعدام میشن در عراق مدرن و اینها. همه این دوره ها میتونیم ببینیم سیاست حوزه اینطوری نیست که بگی دست در دست حکومت عراق پیش میره. حتی زمان جنگ ایران و عراق که خلا وضع خیلی پیچیده‌ای هم هست، حتی اون موقع هم اینطوری نیست. وضع پیچیده است به خاطر اینکه جنگ بین ایران و عراق، دو تا مملکت شیعه هستن، مراجع بزرگی در نجف هستن که خودشون ایرانی هستن، یه بخشی از مخاطبینشون عراقی هستن. بعد یه سری از این علمای رد پایینتر از نجف اومدن ایران، دارن علیه صدام فعالیت میکنن، مثل جریان حزب الدعوه و محمد باقر صدر و پسرعموی موسی صدر و اینا. علمای بزرگترشون البته ساکتن چون بعضیاشون با صدام مشکل دارن ولی با حکومت ایران هم خیلی خوب نیستن، با ولایت فقیه و اینا موافق نیستن. خلاصه وضع پیچیده پرهزینه و اینا خیلیاشون سکوت میکنن. البته در هر دوره‌ای کلی مرجع مختلف هست، نظرهای متفاوت هست. نجف هم معمولاً تک صدایی نیست، ولی حالا معمولاً میگن که یک مرجع اصلی هست. خیلی وقتا موضع حوزه رو از یه نفر میشنون، خیلی وقتا اینطوریه. مثلا یه زمانی صدام که نگران نفوذ ایران بود، یه مدتی مرجعیت یک کسی رو قبول کرده بود، آقای صدر، که این عرب بود و اینا و میخواست که مثلا استفاده هم بکنه ازش. ولی بعد رابطه به هم خورد، ایشون رفت سراغ نماز جمعه بذاریم و از اینجور حرفا و تند شد توی سیاست و اینا و آخرش ترورش کردن، میشه پدر همین مقتدا صدر. و بعد از اون همین آیت الله سیستانی شد صدای اول نجف دیگه، زعیم نجف و زعیم حوزه و اینا، و سیاستش هم این بود که خیلی وارد مسائل سیاسی نشه، مگر اینکه دیگه تشخیص بده مثلا خیلی مهمه و اینا. واقعا دفعاتی که وارد میشه کمه، ورودش هم در سطح کلیاته، معمولا خیلی وارد جزئیات و ریز کارا و اینها نمیشه. اصل حرف ولی اینه که حوزه نجف معمولا وابستگی به حکومت عراق نداشته و نداره، مستقل موضع میگرفته، از جمله چون وابستگی مالی به حکومت نداشته، که عجیب هم نیست اگه بهش فکر کنی. اینا 6 قرن داشتن تو امپراتوری عثمانی شکل میگرفتن و اداره میشدن، توی یک حکومت سنی و مخالف شیعه داشتن اینا اداره میکردن مدرسه رو. بر همین جدا از قدرت بودن، از حکومت بودن برای حوزه شیعه نجف طبیعیه، شاید نیاز به تصمیم خیلی خاصی هم نداشته باشه، پیشفرضش نمیتونه چیزی جز استقلال باشه. حوزه قم چی؟ حوزه قم گفتیم چطوری درست شد، با استقلال مالی درست شد، مدل شبیه نجف بود، ولی میدونیم خب اینطوری نموند دیگه. مثلا زمان رضا شاه دیگه حالا به اون کشف حجاب و اینا یک واکنشی نشون داده، ولی کلا رابطهشون بد نبود. حتی وقتی رضا خان میخواست جمهوری تأسیس بکنه، مؤسس حوزه آیت الله حائری یکی از اون 3 مرجعی بود که تشویقش کردن که پادشاه بشه. گفتن نه شما دیکتاتوری اگه نمی‌کنی بیا برو پادشاه شو، از ترس اینکه یه وقت راه آتاتورک رو نره همه مظاهر دینی رو بخواد بذاره کنار. ولی رابطهشون خوب بود، سازگاری داشتن، به پای سیستم نمیپیچیدن. بعدش زمان آیت الله بروجردی هم همینطوری بود، یه نفری رو کرده بود رابطه خودش با حکومت، از اون طریق مثلا نظری چیزی داشت میگفت، اونم خیلی خودش رو درگیر نمیکرد. ولی بعدش خب داستان عوض شد. بعد از فوت بروجردی 4 نفر در حوزه قم مطرح شده بودن، اداره میکردن، میشه گفت 4 تا آدم شاخص داشتن: گلپایگانی، شریعت مداری، نجفی، مرعشی، خمینی، که اینا از نظر سیاسی خطاشون متفاوت بود. بعضیاشون مخالف درگیر شدن با سیاست و حکومت بودن، بعضیا رویکرد میانه تر داشتن، بعضیا هم دنبال درگیری شدید و برخورد بودن، که از اونجا دیگه آیت الله خمینی رفت سمت موضع‌گیری‌های سیاسی تند و بعدم دیگه حرکت‌های سیاسی دیگه. یه داستان اختلافش هم از اینجا شروع شد که میگفتن وقتی که آقای بروجردی مرد، به جای اینکه پیام تسلیت، تلگراف تسلیت شاه بده به قم، داد به آیت الله حکیم در نجف. اینو اینطوری تو قم فهمیدن که میخواد حکومت ایران مرجعیت رو هل بده بیرون از ایران، و اینم باز دوباره یک مثلا هیزمی شد براشون، برای اون آتیش دعوایی که میخواستن داغ بکنن.
و اصلا دیگه آیت الله خمینی در رأس یک گروهی از حوزه‌ها رفت تو نقش رهبری سیاسی و فاز اعتراضات تند و شدید و بعدن هم که شد رهبر انقلاب و انقلابم پیروز شد و طبعا اینایی هم که گروهش بودن و همراهش بودن و از اول باهاش بودن و اینا رفته بودن بالا و هرچی هم جلوتر آمد اینا بقیه رو زدن کنار، کم کم کنترل همه چی رو گرفتن دست خودشون. حوزه قم رو هم تبدیل کردن به یک نهادی همراه حکومت، اصلا دیگه توی حکومت. مدرسه دینی که نیم قرن پیشش درست شده بود، سیستمش دخالت نکردن در کار دولت بود، بعد شد مخالف رژیم، کار سیاسی توش خیلی باب شد و بعدم شد اصلا ستون ایدئولوژیک و نگین حلقه حکومت جدید، هم برای اینکه بهش مشروعیت بده، هم برای اینکه براش کادرسازی کنه، هم برای اینکه اصلا بیان تو همه چی وارد بشن، از آموزش و پرورش و مدرسه و ارتش و فرهنگ و هنر و بانک و بودجه و قضاوت و همه چی. آخوند تربیت کنیم برن انقلابو صادر کنن و سیاست خارجی و همه چی. واقعا خود مدیریت حوزه قم هم که البته که دست حکومت، شورای مدیریت حوزه علمیه درست کردن، شورای عالی حوزه درست کردن، همه حوزه‌های علمیه ایران رو بردن زیر نظر اون حوزه و عملاً دیگه استقلالی برای حوزه باقی نموند. ماهیت حوزه خیلی عوض شد که خب عجیب هم نیست وقتی آدمایی از اون مدرسه اومدن همه چی رو گرفتن دست خودشون، مخصوصاً آدمایی با این ایدئولوژی که میگن که ما برای همه چی جواب داریم، ما یک نسخه طلایی داریم که جواب همه چی توشه. خب عجیب نیست که اینا مدام تلاش کنن که خودشونو واقعا همه جا برسونن و آدماشونو همه جا بشونن که توی همه تصمیم گیریات نقش داشته باشن، بتونن نسخه طلایی خودشون رو جلو ببرن و خب نتیجه و نمونه کارشون هم که آشکار جلوی چشممون هست و واضحه و احساس میکنیم و مشاهده میکنیم. ازهرم خیلی جالبه، همونطوری که 10 قرن پیش امپراتوری فاطمی درستش کرد برای اینکه تبلیغ کنه کار خودشو ببره جلو، امروز هم میبینیم یه رابطه‌ای داره با حکومت‌ها، کمابیش همون روح بهش حاکمه. خیلی چیزا عوض شده تو این مدت، خیلی چیزا بالا پایین شده، ولی این چیز کلی رو هنوز توش میشه دید. درسته یه وقتایی صداشو بالا برده حتی علیه حکومت، یه وقتایی بیشتر بغل قدرت بوده، یه وقتایی یه کمی کنار مردم بوده، ولی کلیت داستان خیلی جالبه که اینو میشه توش دید. یه دوره استقلالی داره اواخر قرن 17، سمت مفتی ازهر درست میشه و در مقابل اشغال فرانسه، حمله فرانسه حرکتای میکنن و اینا، ولی بعد دوباره برمیگردن به همون رفتن زیر سلطه دولت از زمان مدرنیزاسیون خدیوها و بعد دیگه زمان ناصر خیلی این شدید میشه. جمال عبدالناصر ساختار ازهر رو گفتم کامل آورد زیر نظر دولت. و نکته خیلی جالب، ناصر میخواست یک تعریف جدیدی از اسلام ارائه بده و همونطوری که فاطمی ها این کار رو با ازهر کردن، جمال عبدالناصر هم از مدرسه ازهر استفاده میخواست بکنه که این اسلام جدید رو درست کنه و ارائه بده. اسلام جدید چی بود؟ اهداف سوسیالیستی دولت. میگفت ما تو اسلام کشیش نداریم که، روحانی قدرتی جدا از دولت نداره که، اسلام باید خدمت کنه به دولت. و نکته باز جالبتر این که اینطوری نزدیک شدنش به حکومت و خدمت کردن اسلام به دولت یا مدرسه ازهر به دولت دیگه فقط محدود به دولت مصر نموند. یعنی من اینطوری فکر میکنم دولت مصر وقتی ضعیف و ضعیفتر شد، این جایگاهی که برای ازهر درست شده بود و این فانکشنی که پیدا کرده بود، اینو بقیه دولت‌های اسلامی هم تونستن بیان ازش استفاده کنن. مثلا عربستان شروع کرد خرج ازهر رو دادن، حمایت‌های مالی کردن از اینها. در نتیجه مقامات مدرسه ازهر، مفتی اعظم، بالاخره اینا آدم شاخصی حساب میشن، صدای مهمی در جهان اسلام حساب میشن دیگه. اینا علیه عربستان مثلا انتقاد نمی‌کردن. مثلا در مدیریت حج اگه یه خرابکاری میشد، مسلمونا کشته میشدن و اینا چیزی نمیگفتن. عربستان یمن رو بمباران میکرد، نه اینا چیزی نداشتن. غیر نظامیای مسلمان در یمن کشته میشدن، مدرسه ازهر، علمای ازهر ترجیح میدادن ساکت بمونن، بی خبر نبودن، بی موضع نبودن، ولی رابطه‌شون نمیخواستن با عربستان خراب شه، همونطوری که قبلا در خدمت دولت مصر بودن. و همین برنامه بعداً با امارات شروع شد. امارات هم حالا امارات قدرت جدیده دیگه. امارات دنبال اینه که یک تصویر متفاوتی بسازه، هویت مذهبی در تضاد با
روایت خشک سنتی عربستان، امارات اسلام معتدله. برای اینکه اسلام معتدل باشه از کی کمک میگیره؟ از ازهر کمک میگیره، کمک مالی میکنه بهشون، انتظار داره که در مقابل این نهاد معتبر دینی اون قرائت امارات از اسلام رو تایید کنه و تبلیغ کنه. اسلام بدون اخوان المسلمین، اسلام بدون انقلاب، اسلام هماهنگی با نظم جدید منطقه‌ای. و میشه ازهر کم کم شده بخشی از دیپلماسی مذهبی امارات، یک ابزار نرمی در رقابتشون با عربستان. وای میسه کنار امارات، کنار الازهر، میگه ما اسلاممون معتدله، با علم خوبیم، با نظم خوبیم، با خشونت بدیم. حالا چقدر این از دل ازهر میاد، چقدر محصول فشارهای مالی و سیاسیه ما نمیدونیم، بحثش هم نمیتونیم بکنیم، ولی کارکرد سیاسی مدرسه ازهر رو میبینیم. وقتی که دولت مصر دیگه پولش و قدرتش رو نداره که بتونه ازش استفاده بکنه، این میشه ابزار دیپلماسی برای بقیه، یه زمانی عربستان، یه زمانی هم امارات. ولی مستقل از این که کارفرما کی بوده، چیزی که معلومه اینه که مدرسه ازهر همیشه بیشتر از نجف به حکومت وصل بوده. و الان میفهمیم که این فقط یک تصمیم مقطعی نیست، این یه واکنش به یه اتفاق خاص نیست، این یه سابقه تاریخی پشتشه و همین مسیر رو احتمالاً در آینده هم میشه پیش بینی کرد که بره، مگر اینکه یه اتفاق عجیب غریبی بیفته. دیدن تاریخچش اینجاست که جالب میشه. میشد همین امروز رو نگاه کرد گفت ازهر مثلا اینطوری برای امارات موضع گیری میکنه، ولی وقتی سابقه تاریخیشو نگاه کنی یه عمقی پیدا میکنه. حرفی که داریم میزنیم یه ریشه ای داره انگار در تاریخ. تو این ویدیو سعی کردیم همین کارو بکنیم، 3 مدرسه مهم دنیای اسلام رو ببینیم. روایتمون واقعا نه تخصصیه نه جامعه، یک کنجکاوی بود مثل همیشه. چند هفته رفتیم یه چیزای خوندیم، اون چیزای جالبیش رو که فهمیدیم و سعی کردیم درست بگیم آمدیم اینجا گفتیم. 3 مدرسه رو دیدیم با 3 روایت تاریخی مختلف، سیستم‌های مالی متفاوت و رابطه متفاوت با قدرت، به خاطر اینکه هر 3 چالش‌هایی داشتن با دولت‌های خودشون طبعا، ولی هر کدوم از یه راه رفتن. نجف روی استقلال ایستاد، نه از حکومت پولی بگیره، نه دنبالش بره، نه اسیرش بشه، همیشه فاصله دار، نه که سیاست گریز باشه ولی واقعا ترجیح داد از بیرون باشه، درون قدرت نباشه. ازهر ولی داستانش متفاوته، اصلا از دل حکومت فاطمی بیرون اومده، برای تبلیغ قدرت بیرون اومده. در بیشتر دوره‌ها هم یا ابزار رسمی بوده یا نزدیک بوده به قدرت سیاسی، نهادی که کمتر تونسته مستقل بمونه و بیشتر از این که منتقد سیاست باشه، توجیه کننده سیاست بوده. قم ولی یه تفاوت خیلی جالبی داره با این دوتا. قم تازه تر از ایناست، خب خیلی تازه تر وارد صحنه شده و اینا، ولی نکتهش اینه که خط عوض کرده. اون دوتا یه جوری شروع شدن و تاریخشون رو دیدیم در 10 قرن کم و بیش با همون مدل ادامه پیدا کردن. قم ولی مدل اولیش مثل نجف مستقل از قدرت بود، ولی بعدن اومد شد بازوی رسمی حکومت. از نجف بودن شروع کرد، بعدن انگار داره میشه مثل دوره‌هایی از ازهر که دیگه فقط نهاد علم نیست، خودش نهاد سیاست میشه. برای همین هم شاید بحران بیشتر از اون دوتا در قم خودشون نشون میده، چون یک وضعیتی داره که با سابقه تاریخیش هماهنگ نیست و این جالبه دیگه، چون این میتونه یه پنجره‌ای هم باشه به خود جامعه ایران و مسیری که تو این 100 سال اومده. یکی از کلمه‌هایی که از اول انقلاب خیلی از زبان رهبران انقلاب شنیده میشد امت بود. از اون کلمه‌هایی هم بود که شاید حالا اون موقع نه همه گویندگانش واقعاً، نه بسیاری از شنوندگانش متوجه همه بارش نمیشدن، امام و امت. ولی فقط یک کلمه جابجا نشده بود، به جای ملت بگن امت، به جای ملت ایران بگن امت اسلام. اصلا این که ایران بخواد متولی امت اسلامی بشه، حتی خودش رو اینطوری توی امت اسلامی ببینه، این تازه بود. این یه نقش تازه‌ای بود، نقشی بود که سابقه تاریخی نداشت. امت اسلامی یه مفهومی بود بیشتر گره خورده با خلافت سنی عثمانی. ایران کشور اسلامی بود، کشور اسلامی بود منتها جزیره‌ای دیده میشد وسط امت اسلام، از جمله به خاطر اینکه اکثر مردم ایران شیعه بودن و خیلی از سنی‌ها همچی خیلی هم قبول ندارن که شیعه ها هم مسلمونن. میگن ایرانی‌ها خودشون یک نسخه ایرانی از اسلام زدن، در واقع دارن همون داستانه قبل اسلام خودشون ادامه میدن. ولی این سابقه تاریخی انگار کنار گذاشته شد و
این تصور ایجاد شد و به زبون اومد. نه تنها ایران در دل امت اسلام دیده شد، بلکه رهبر ایران صدا بشه به عنوان امام امت اسلام. این یک پدیده جدیدی بود، هم برای ایران جدید بود، هم برای تشیع جدید بود. یه خوانش تازه‌ای بود واقعا. و حالا از پیامدهای این خوانش جدید و هزینه‌هاش برای ایران و تشیع و اینا بگذریم، بپردازیم به اونی که موضوع این ویدیوه و همون حوزه قم و بقیه حوزه‌های علمیه، مخصوصا حوزه قم که تاریخش کمتر بود، کمتر میتونستیم درباره‌اش صحبت کنیم. پیامدش این شد که حوزه قمی که باید طبق سنت نجف مستقل از دولت جلو میرفت، اصلا آمد شد خود دولت، شد یه مرکزی که ادعای رهبری کل جهان اسلام رو داشته باشه، هدایت کل دنیای اسلام رو بخواد بکنه، حالا با پشتوانه مالی، اداری و سیاسی یک دولت بعضی وقتا خیلی ثروتمند و پر امکانات. این خارج از روند تاریخی بود و هست. امیدوارم که چیز اشتباهی نگفته باشیم. اگر شما اطلاعاتون بیشتر از ماست، نکته غلطی دیدید، حتما توی کامنت ها تذکر بدین، ما هم یاد میگیریم. مرسی.